تا اینجایی که بافتم اومدم 30 رج بافتم. همونجور که بهتون گفتم چون یه دونه اول رجمون افزایش میدیم یعنی جته میندازیم، یه دونه کاهش میدیم و یکی میکنیم، بافتمون به این حالت کج میشه و این درسته و اشتباه نیستش. تا اینجایی که من بافتم 30 رج اومدم بافتم، 30 رج بعدی رو میخوام رنگ نخم رو عوض کنم، با یه رنگ دیگه ببافم. اینجای کار کاملا سلیقه‌ایه. من بافتای دیگه من بهتون نشون بدم. ببینین اینو کامل تک رنگ بافتم. پس اگه دوست دارین تک رنگ ببافین میتونین به همین شکل یک رنگ ببافین. و نگاه کنین دوباره تو این قسمت این بافت الان 60 رج بافته شده و همین حالت کج رو ما داریم. خب این ساده است و یه دونه دیگه هم بافتم که هر 10 رج رنگ نخم رو عوض کردم و راه شده به این حالت. میبینین؟ این دیگه سلیقه‌ایه. من الان توی این یکی کاری که دارم میبافم میخوام بیام 30 رجشو با یه رنگ ببافم، 30 رج دیگهشو با یه رنگ دیگه ببافم. الان اینو هر 10 رج اومدم رنگشو عوض کردم به این حالت راه شده. پس این که ساده ببافین، راه ببافین یا مثل این قسمت بخواین نصفشو یه رنگ ببافین نصفشو یه رنگ دیگه ببافین کاملا سلیقه‌ایه. هر چقدر شما بخواین میتونین رنگ عوض کنین. مثلا دوست دارین هر 5 رج عوض کنین، هر 2 رج عوض کنین، هر چقدر که خودتون دوست دارین میتونین بهش رنگ اضافه کنین. مثلا یکیش آبی باشه، سبز باشه، سفید باشه، قرمز باشه، هیچ فرقی نمیکنه. این برمیگرده به سلیقه شما و دیگه این قسمتش مشخصه. خب بریم که بهتون بگم که چجوری رنگ کارمون رو عوض کنیم. برای عوض کردن رنگ نخ اینجای کار نگاه کنین این رنگ جدیدمه. میام این رنگ جدید رو گره میزنم به این رنگ قبلی. اینجوری اینو گره میزنم. حالا شروع میکنم با همین رنگ جدیده میبافم. ادامه بافت من با این رنگ جدید است. یعنی دیگه با رنگ قبلی کاری ندارم. میتونیم ببرینش. میتونین بیاین دونه اولو ببافین، میتونینم نبافینش، فرقی نمیکنه. مثلا برای اینکه من رنگ نخمو نشون بدم عوض کردم، توی این رجی که رنگ نخمو عوض کردم دونه اولو میبافم. خب به همین حالت شروع میکنم با رنگ جدیدم میبافم. پس عوض کردن رنگ نخ به همین راحتیه. شما فقط کافیه یه گره بزنین به رنگ قبلی، بعد دیگه این نخو میتونین ببرین داخل بافتتون رد کنین. من ادامه بافتم رو با رنگ جدیدم میبافم، یعنی 30 رج مونده. این 30 رج بعدی رو هم میبافم. بعد میام که کور کردن رو بهتون یاد بدم. خب من به همین ترتیب اومدم این قسمت رنگ نخم رو عوض کردم، 30 رج بعدی رو هم بافتم. نگاه کنین الان اینجا 30 رج بافتم، 30 رجم اینجا بافتم، کلا 60 رج اومدم این بافت رو ادامه دادم. حالا بعد از اینکه شما این 60 رج رو بافتین، بافتتون هم به این شکل کج شده و این فرم کجی رو داریم، باید بیاین توی رج آخر بعد از 60 رج شما دونه هاتون رو کور کنین. چجوری کور میکنین؟ برای کور کردن نگاه کنین از رو هستش. رجی که میخوایم کور کنیم از روه. 2 تا دونه اول رو بگیرین. خب از داخلش با دونه، یعنی در اصل مثل رو از داخل 2 تا دونه این نخو رد کنین. به همین ترتیب یه دونه بهمون میده که این دونه رو دوباره سر میل بندازین. دوباره 2 تا دونه بعدی، 2 تا دونه بعدی رو با هم دیگه از رو ببافین. یه دونه بهمون میده. دوباره این دونه رو سر میندازیم و میایم به همین ترتیب 2 تا یکی میکنیم یا کور میکنیم. 2 تا رو که با هم دیگه از رو میبافین یه دونه بهتون میده. این دونه رو دوباره سر میندازین. بعد دوباره 2 تا دونه بعدی رو میاین از رو میبافین. نگاه کنین اینجوری کم کم این دونه ها کور میشه. به همین ترتیب تا به انتهای رجتون دونه‌تون رو به همین ترتیب 2 تا یکی کنین تا تمام دونه هاتون تموم بشه تا برسین به یه دونه. وقتی رسیدین به یه دونه نخ کارتون رو بلند قطع کنین تا بعد بریم برای دوخت این اسکاچ خوشگلمون. خب من
به همین ترتیب این قسمت، این بالای کار رو همه دونه هامو کور کردم و رسیدم به اینجا. یه دونه دونه که مون دیگه نخ و بلندتر بریدم و از داخل این دونه اول رد کردم و انتهای نخمم که داخلش سوزن گذاشتم برای دوخت. خب الان میخوایم دو طرف کار رو به هم دیگه دوخت بزنیم. برای دوختن نگاه کنیم به این شکل باید تا کنیم. اینو بیاریم به سمت بالا، این قسمت هم بیارین به این سمت. درزی که قرار دوخت بخوره اینجا مشخصه، از اینجا تا اینجاست. با قسمت سمت راست و چپ فعلا کاری نداریم، فعلا دارم درز وسط رو بهتون میگم. من الان توی این اسکاچ نگاه کنین، توی این سادهه و توی این یکی این دوخت رو انجام دادم. این دیگه سلیقه خودتونه که حالا هر جوری که اومدین بافتین همون جور هم از طرح کارتون میفته. الان نگاه کنین من اینو دو رنگ بافتم چقدر خوشگل شده، اما این ساده است. حالا این یکی رو دو رنگ بافتم، یعنی دو تا رنگ رو به این شکل بافتم که ببینم به چه فرم میشه. حالا نکته مهمی که هستش اینه که شما برای دوخت این درس باید از پشت کار این دوخت رو انجام بدین. من الان برای این اسکاچ اگر نگاه کنین یه بافت یک دست و صافی دارم. توی این اسکاچ اومدم از روی بافتم، نگاه کنین اینجا روی بافته، از روی بافتم اومدم این قسمت رو دوختم که اینجا بیفته روی کارم. و اینکه وقتی اینجوری میکنیم بافت رو اینجا میشه پشت کار. میتونین به پشت کارم بذارین، هیچ فرقی نمیکنه، هر دو تا طرفش درسته و برای این اسکاچ خوب میشه. خب من چون که میخوام این قسمت پشت کار بیفته روی کارم، از همین قسمت جلوی کار این دوخت رو انجام میدم. حالا چجوری دوخت میزنم؟ نگاه کنین، یه دونه از اینجا باید بگیرم، یه دونه پایه باید از این قسمت روبرو بگیرم. به همین ترتیب باید شروع کنیم به دوخت. یه دونه از اینجا، یه پایه از قسمت روبرو، با سوزن و نخ شروع میکنم به دوختن. هر روشی که برای دوخت بلدین هم میتونین انجام بدین، هیچ فرقی نمیکنه. من این درز رو به همین ترتیب دوخت میزنم. نگاه کنین این درز کج رو به همین ترتیب تا این پایین دوخت میزنم. بعد میام کناره های بافتم بهتون میگم که چجوری باید دوخت بزنین. خب من به همین ترتیب این درز رو از پشت کار دوختم. حالا کار رو بعد برگردونیم. نگاه کنین این اصلا دوختش توی قسمت روی کار تمیز در نمیاد، برای همین ما میایم از پشت کار میدوزیم. خب کار رو به همین شکل که برگردونین نگاه کنین یه دوخت تمیزی میشه. خب حالا باید بیایم قسمت های کناره رو دوخت بزنیم. برای قسمت های کنار کارمون ما باید بیایم کارمون رو جمع کنیم. خب چجوری باید جمع کنیم؟ نگاه کنین خیلی راحته، به این شکل. بذارین این قسمت رو بدوزم. خب به این شکله، خیلی منظم لازم نیست، همینطوری از بالای کار با سوزن حالت زیگزاگ یکی در میون با سوزن وارد این قسمت ها بشین و در نهایت نخ کارتون رو بکشین. نگاه کنین اینجوری این کار رو دور تا دور انجام بدین. اینقدر باید این کار رو انجام بدین تا این قسمت بالای کار قشنگ جمع بشه. اینجوری نگاه کنین کم کم داره جمع میشه. هم برای قسمت بالا هم برای قسمت پایین همین کار رو باید انجام بدین. این قسمت رو به همین شکل جمع کنین، هم اینجا رو هم پایین کار رو انقدر جمع کنین، انقدر دوخت بزنین تا این قسمت به این شکل سفت بشه و دیگه جمع بشه. نگاه کنید در نهایت باف به این شکل میشه که من الان توی اینو این یکی کامل انجام دادم. هم این قسمت رو به همین ترتیب اومدم جمع کردم. جمع که کنین به این شکل دایره میشه. اگه این قسمت وسط کارتون خیلی خوب در نیومد، یه دونه گل خیلی کوچولو
میتونیم ببافین و بدوزین قسمت وسط کار. خیلی کارو خوشگل میکنه. بافتش هم خیلی راحته، فقط کافیه شما با پایه کوتاه به این شکل ببافین که داخل حلقه جادویی بیاین یه دونه پایه کوتاه ببافین، بعد 3 یا 4 تا پایه بلند ببافین، دوباره پایه کوتاه ببافین و این کار رو به اندازه پرهای گل، یعنی مثلا میخواین 4 پر باشه، میخواین 5 پر باشه، اینقدر تکرار کنین تا این فرم گلش به دست بیاد. اینو بهتون توضیح دادم چون بافتش هم خیلی راحته. امیدوارم این آموزش رو دوست داشته باشین. ممنون میشم ازم حمایت کنین و حتما این پست رو لایک کنین.